خب امام بخاری رحمت الله علیه گفتن که باب اتباع الجنایز من الایمان، باب در این باره که پیروی کردن جنازه از ایمان است. یعنی بعد خوانده شدن نماز جنازه تا قبرستان رفتن به قبرستان از جمله ایمان است. و ببینید باب اتباع الجنایز من الایمان، پیروی کردن جنازه از ایمان است. یعنی تا قبرستان رفته شاهد شدن به دفن از ایمان است. بعد جنازه خواندن، همراهی جنازه به قبرستان رفتن، این عمل است، عملی بدن است. امام بخاری میگه که همین عمل از ایمان است. بعد دلیل میبیارن. حدیث 47 قال حدثنا احمد بن عبد الله بن علي المنجوفي قال حدثنا روح قال حدثنا عوف عن الحسن ومحمد عن أبي هريرة رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال من اتبع جنازة مسلم إيمانا واحتسابا وكان معه حتى يصلى عليها ويفرغ من دفنها فإنه يرجع من الأجر بقيراطين كل قيراط مثل أحد ومن صلى عليها ثم رجع قبل أن تدفن فإنه يرجع بقيراط. حضرت ابو هریره رضی الله عنه گفتند که جناب رسول الله صلی الله علیه و سلم چنین فرمودند کسی پیروی از جنازه مسلمان کند، این دلالت میکند که اگر کسی به جنازه کافر اصلا ممکنه رفتن رود اجر و ثواب نمیگیرد. من اتبع جنازه مسلمی، کسی به جنازه مسلمان پیرو شود، یعنی تا قبرستان رود. ببینید برادرها، ایمانا و احتسابا، از روی ایمان و از روی امید ثواب رود. بسیار آدم های ما به جنازه یعنی از دور و نزدیک حاضر میشن، یکی به خاطر الله نه. اینا به جنازه پدری ما آمده بودند، یا اینا به ما خویش و تبار میشن یا همسایه میشن، باید به جنازه اشتراک کنیم. یا اینکه میگن که ما هم به جنازه آدم ها میرویم تا اینکه آدم ها به جنازه ما بیایند. یا همچون یک عرف، یا این رئیس کارخانه هست، یا هم دوست ما هست، به همین خاطر ثواب نیست. کسی به خاطر ایمانی به الله او را مجبور کند که به جنازه بیاد. ما در جنازه ها شاهد میشدیم که آدم ها از 7 کیلومتر 10 کیلومتر حتی دهقان ها صحراهاشون پرتافته می آمدن، به نماز جمعه نمی بیاد. حق الله تعالی را برای اجرا کردن کار دنیاش نمی پرداخت. بیا نماز خوانگوید، نماز 5 دقیقه است، میگوید که کار هست، لیکن برای حق آدم می بیاد. درست است که مثلا و اذا مات فاتبعه، پیامبر صلی الله علیه و آله میگه که از حقوق مسلمان این است که وقتی وفات کنه جنازه‌اش رو پیروی کن، جنازه خوان، همراهش تا قبرستان رو. حق مسلمان است، لیکن از حق یک مسلمان دیده حق الله بلند است. حق الله تعالی را اجرا نمی کند، لیکن حق آدم ها را اجرا می کند. این هم به خاطر الله نه. میگوید که باید در مرده و زنده مردم باید همراه باشیم. درست است همراه باش، ولی حق الله تعالی را هم اجرا نما. و به این جنازه و به این کارهای صالح نیت شرط است. اگر کسی بدون نیت بیاد ثواب نمیگیره. و خاصتا بسیارشان هم مستحب کرده میبیان، نه طهارت نمیدانن. اقلا نماز جنازه میسد، نماز جنازه نمیدانند، همین خیلی در قطار مردم میستند، هیچ چیز ثواب نیست از این نمازو. گاه ها انسان با پدرش نماز جنازه میخونه، هیچ چیزی نمیدانند. اقلا طهارت را طبق شریعت طهارت کردن را نمیدانند. طهارت گفته مستحب میدانند، استنجا میفهمند. این نه نماز است، نه طهارت است. ببینید پیامبر صلی الله علیه و سلم گفتند که من اتبع جنازه مسلمین ایمانا و احتسابا، کسی که به جنازه یک شخص مسلمان پیرو شود، یعنی تا قبرستان رود از روی ایمان، یعنی به کدام خاطر به قبرستان می رود؟ ایمانی به الله او را مجبور کند که رود، و احتسابا، با امید اجر گرفتن، با امید ثواب، نه به امید اینکه اینا هم به جنازه ما بیاین یا یک خدا ما نشان دیم که ما هم آمدیم به معرکه اینا. نه،
و کان معه حتی یصلی علیه. اگر همراهی جنازه باشد تا نماز خواندن و یفرغ من دفنها، تا از دفنش فارغ شدن اگر شریک باشد، همراه باشد، او از این جنازه با 2 قیراط ثواب برمیگردد. هر یک قیراط مثل کوه احد. در دیگر روایت ها آمده است که قیراط از کوه احد بزرگتر است. کوه احد مثال آورده میشد برای اون که پیامبر صلی الله علیه و در مدینه بودند و از همه بزرگترین کوه مدینه این کوه احد است و از اکثریت موضع ها دیده میشد. بنابراین مثال می آوردن به چیزی که در پیششون است. کوه احد 7 کیلومتر است، یعنی بعضی جاهاش تا 200 متر بلندی دارد. کوه عظیم است، یعنی مثل 2 کوه احد اجر میگیرد کسی که به جنازه رود از روی ایمان و احتساب، با نیت نیک، با نیت ثواب گرفتن، همچون ایمانی به الله رود. ایمانی که به الله تعالی رود، همین ایمانش مجبور کند که به جنازه رود و نماز گزارد و باز تا دفنش اشتراک کند، تا آخری دفن اشتراک کند، با 2 اجر، با 2 قیراط برمیگردد. بعد گفتن که و من صلی علیها ثم رجع. اما کسی که نماز جنازه خواند و قبرستان نرفت، این آدم فانه یرجع بقیراط، این آدم 1 قیراط کدی برمیگردد، مثل 1 کوه احد ثواب. این کوه احد ثوابش عظیم است برادران، لیکن اینم به شرطی که یا آدمی که طهارت داشته باشد، یا آدمی که از روی ایمان بیاید، ایمانی به الله تعالی رو مجبور کند که به جنازه بیاید، نه به خاطر آدم ها، به خاطر الله بیاید. ثم رجع قبل ان تدفن، لیکن نماز خواند و پیش از دفن برگشت، این آدم 1 قیراط میگیرد. اگر تا دفنم اشتراک کند 2 اجر میگیرد. بعد از آن امام بخاری گفتند که تابعه عثمان المؤذن قال حدثنا عوف عن محمد عن ابي هريره عن النبي صلی الله علیه وسلم. یعنی این حدیث را عثمان مؤذن از عوف روایت کرد گفتند و از محمد از ابو هریره. اما روایت عوف هم از حسن بود و هم از محمد بود، بعد از ابو هریره بود و روایت عثمان مؤذن کوتاه‌تر است. سند امام بخاری کمتر میشد. سندی که از منجوفی آوردن این سند درازتر میشد ولی صحیح تر است و این اسناد را هم در پایان ذکر کردن همچون تقویت دادن حدیث بالایی. الله تعالی اعلم.